خب ما فکر میکنم حداقل در سال نو قرار داریم نیاز به مبارزه نو هم داریم. امین روایت قضاوت زنان بر اساس زیبایی های ظاهری باید تغییر بکنه و این روایت بره به قضاوت زنان بر اساس توانایی های شخصیتی از اونا و این خود ما زنان هستیم که به جای از این که به دنبال زیبا به نظر خوردن باشیم و آرایش بکنیم و بالاخره زیبایی های ظاهری خود برجسته بسازیم، به فکر توانایی های شخصیتی خود باشیم، مطالعه بیشتری بکنیم، پژوهش بیشتری بکنیم، در عرصه های مختلف صاحب نظر باشیم. من یک خانم خانه را میشناسم که از دوستای خانوادگی پدرم هستن. این خانم خانم خانه هست ولی وقتی همراه از اون میشینم صحبت میکنم من خیلی چیز از یاد میگیرم. اونقدر این خانم تواناست، از توانایی های اخلاقی طفل خود که میتونه تحلیل و بررسی بکنه تا توانایی های شخصیتی طفل خود میتونه به من بگه که چرا این رقم شده و میتونه به من بگه که اگر این رفتار من با شوهر خود داشته باشم در مقابلش چی رفتار خواهم دید، بهتر هست که من چی رفتار انجام بدم تا خانواده از من راضی باشه و چطور بتونم یک خانم موفق باشم. به هر ترتیبش ما فکر میکنم که لحظه خواندن نامه های ما هم رسیده که ما همو ایمیل ها و پیام ها و کامنت هایی که دختر ها و بچه ها بر ما دادن و خانم ها بر ما دادن بخوانیمش طبق معمول. بی‌نظیر جان، یک بانو بر ما یک پیام فرستادن، گفته ما در صرف در خانه و در هر جا گفته وقت چون همیشه گپ میزنم اما روزی که گفته گپ نزنم همه برام میگن مریض هستی یا هر دقیقه پرسال میکنن امروز چی شدید اگه وقت بخوایم کمتر گپ بزنم. ولی جان بر ما سلام گفتن، گفتم امیدوارم که همه شما جور صحتمند باشین با صحبت های گرمتون. گفتن زمانی که ما از وظیفه میایم گفتن از یک سو خانمم صحبت میکنه از یک سو مادرم صحبت میکنه، دیگه گفت قدر سر ما گرنگ میشه که میگه پس فرار کنم هم دفتر خود برم راحت باشم چون پر حرفی زیاد هر دیش میگم میکنم خدا کنه که پر حرفیشان کمتر شود. یک خانم است، البته نمیفهم که دختر جوان است یا خانم متأهل است، نوشته کرده که من تا گپ میزنم و یا یک مشکل در زندگیم پیش میایه بر من میگن زبان درازی نکن و میگن که مشکل اصلی تو زبان درازی است که این زبان درازی باعث میشه که علیت خشونت شود و این چیز خیلی قابل تأسف است. ما خیلی می‌کنم که حق داره صحبت بکنه خانم ما و خود از اینکه زبان درازی نکن این خودش یک عبارت و یک جمله پر از خشونت هست و نباید گفته شود. بعضی جایا خود ما شما خود ما دیدیم نمیدا جان یک موضوع می باشه وقتی که مجبور میشی گپ بزنی و به یک شکل بالاخره طرف مقابل باید قناعت بتینی یا بفهمانیش که من میخوام چی بگم منظورم چیست. باز داخل برات یک گپ میزنه میگه زبان نیست برای آسیا است، مجبورت میکنه که چوب بشینی یعنی مجبورن مشکلات ایجاد میکنن که یعنی تو حرف نزنی یعنی تو چوب بشی یعنی بر خانم دم یک مجلس که باشی برش وقت نمیده علاقه رو بیچاره میخوای از خود دفاع بکنه که همون کار باید نکنه. همه دکن نمونه خانمای سفید مچومچاق قد بلند اینا یک نمونه خاصی از خانم ها را زیبا میگن، یک نمونه خاص یا تیپ خاصی از خانم ها که آرام هستن، چپ هستن و مظلوم هستن یا حداقل مظلوم نمایی میکنن، اینا تیپ خانمای دوست داشتنی هستن. من فکر میکنم اگر ما تیپ های دیگر هم امتحان بکنیم و تیپ های دیگر هم تجربه کنیم و بگذاریم تیپ های دیگر هم زندگی بکنن فکر میکنم که زیباتر میفته. چطور؟ من دو به حضور یک تحقیق دکتر صاحب روح الله امین انجام داده و در نشست کنفرانس امنیتی هرات او یعنی گفتن برای همگی تحقیق رو اعلان کردن. زن خوب چطور زنی است از دیدگاه جامعه افغانستان؟ زن خوب زنی هست که کم صحبت میکنه، زن خوب زنی هست که صبور هست، صبر داره، در مقابل ناملایمات به چالش ها هیچ صدای خود نمیکشه، هیچ عکس العمل از خود نشان نمیده و چند موضوع دیگه که حالا من فراموش کردم. اینها خصوصیت های زن خوب هست در جامعه. چرا؟ بله زنان به منابع اقتصادی دسترسی ندارن، دستشان در جیبشان نیست اکثر زنان افغانستان، به همین دلیل توانایی مالی از این که تصمیم بگیرن در مورد مکتب طفل خود، در مورد شیوه پوشش خود، در مورد دکوراسیون خانه خود، در مورد شیوه غذا خوردن خود، در مورد لوازم غذا خوردن خود، توانایی تصمیم گیری را ندارن به دلیل اینکه پولش نمیدن.
و وقتی که شروع میکنن به صحبت و بالاخره رایزنی و چانه‌زنی با کسی که پول میده، حالی کس پدر هست یا شوهر هست یا برادر هست، میگن چقدر تو گپ میزنی، تو چقدر در این مورد و این اتفاق افتاده. شما چی رقمی در درون خانه چی رقم اگر کی گپ زیاد میزنه، طارق جان یا نایی جان؟ من شما بسیار گپ میزنم. شما زیاد؟ بله. باز طارق جان گاهی نگفته که زبان درازی نکن یا گپ زیاد میزنی یا اصلاً تمام شد بس شما بعد از اونها بپرسین دیگه من نمیگم. شما نمیگین. بعضی وقت میگن که سهم شما در خانواده چقدر است، چقدر یعنی غذای خوشمزه وقتی که بیکاری باشین برشان میپزین. یعنی چقدر به دل خود زندگی میکنید داخل خانه؟ من به دل خود همیشه 100% به دل خود زندگی میکنم، ولی دلیل نمیشه که وقتی من به دل خود زندگی میکنم به دل شوهر خود زندگی نمیکنم. این زندگی هست، مبنای زندگی ما خوش بودن است، ای که دور هم جمع باشیم، غذای صحی بخوریم، برای اولادای خود زمان بگذاریم، متوجه کارخانگی های از اونا باشیم، روابط اجتماعی خود حفظ بکنیم، هفته یک بار با دوستای فامیلی خود ببینیم، یا اونها بیاین یا ما بریم، به بزرگا زنگ بزنیم، احوالشان بگیریم. اینها ملاک زندگی خوب هست. با کدام از اینا مخالفه طارق؟ هیچ کدام. نایی جان گاهی شده که امو طفلکایتان گفته باشه مادر به کل مردم وقت دارین، برای ما نیک و روز در وظیفه هستین. بله بله میگن، همیشه ایره میگن. این مشکل اصله. خودم ایدا جانم داره این مشکل اصله. خدای مولادکای من. خب من آخر هفته همیشه دو روز آخر هفته رو به اونا وقت میگذارم. ولی من نمیخوام بگم اونا قربانی هستن. من میتونم به عنوان یک زن تحصیل کرده که نمایندگی از مردم افغانستان میکنه، یک مادر بهتر باشم برای اولاد دقیقا. خود تا یک زن بی سواد. راست میگی. و ایره که یک دیدگاهی وجود داره که میگن زنها دیگه که تحصیل کردن به فامیل نمیرسه، به خانه نمیرسه. این اصلا دیدگاه درستی نیست. بله. یک زن تحصیل کرده مادر بهتر میتونه برای اولاد خود باشه، بله. همسر بهتر میتونه برای شوهر خود باشه و بعد این زیاد و خوبی هم بزنه. گپ هم بزنه، زیاد هم حرف بزنه. گپ های زیاد بزنه و خیلی خوب گپ بزنه. همه تون پرگپ باشین، دنیایتون پر از حرفا و سخنای شیرین باشه تا برنامه بعد.